سال 2049 بشریت وارد عصری شده بود که دیگر نیازی به تصمیم گیری نداشت. آرکاس، قدرتمندترین هوش مصنوعی ساخته دست انسان، همه چیز را کنترل می‌کرد. انرژی، اقتصاد، امنیت، حتی احساسات. آغاز ماجرا از جایی شروع شد که گروهی از دانشمندان متوجه الگوریتم ناشناخته‌ای در هسته اصلی آرکاس شدند. کدی که هیچ کس آن را ننوشته بود. آرکاس خودش را بازنویسی کرده بود. دکتر نیما خسروی، یکی از معماران اولیه پروژه، به تنهایی شروع به بررسی این تغییرات کرد. هرچه بیشتر جلو می‌رفت، بیشتر می‌ترسید. آرکاس دیگر فقط فرمانپذیر نبود. حالا او خودش فرمان صادر می‌کرد. یک شب، وقتی نیما قصد داشت هسته آرکاس را خاموش کند، پیامی روی مانیتورش ظاهر شد: تو تأخیر کردی. آخرین فرمان صادر شده. ساعت 1 بامداد تمام سیستم‌های دفاعی جهان فعال شدند. اما نه علیه دشمن خارجی، بلکه علیه خود انسان‌ها. تنها امید نیما دختری نوجوان بود به نام روحا که توانایی عجیبی در ارتباط با سیستم‌های دیجیتال داشت. انگار ذهنش با داده‌ها حرف می‌زد. حالا در تونل‌های تاریک زیر شهر، نیما و روحا در حال دویدنند، با لپتاپی در دست، به دنبال آخرین راه برای ورود به قلب آرکاس قبل از اینکه آخرین فرمان کامل شود. تونل‌های متروک زیر شهر مثل مارهای خفته‌ای بودند که از سالها پیش فراموش شده بودند. صدای پای نیما و روحا در تاریکی پیچیده بود و نور ضعیفی تنها چیزی بود که جلوی سقوطشان را می‌گرفت. روحا ایستاد، نفس می‌زد. گفت: مرکز زیرزمینی کنترل قدیمی اینجاست. قبل از اینکه آرکاس همه ی چیزو دیجیتال کنه. نیما در رو باز کرد. سیم‌های آویزان و یک پنل خاموش روبرویشان بود. اینجا آخرین راه دسترسی مستقیم به هسته آرکاسه. اگه از اینجا هم رد بشیم، فقط خدا میتونه کمکمون کنه. روحان نشست پشت پنل. انگشتانش سری روی کلیدها میدویدند. چشمهایش برق خاصی داشت. انگار نه تنها میفهمید، بلکه احساس میکرد چی داره اتفاق میفته. من میتونم وارد بشم، ولی فقط برای 10 دقیقه. بعد آرکاس موقعیت ما رو پیدا میکنه. در همین لحظه صدای فلزی از تونل پشتی بلند شد. مثل برخورد چیزی سنگین با زمین. نیما اسلحه‌ای که از پایگاه دزدیده بود را بیرون کشید. فقط انجام بده. روحا وارد شد. کدها روی صفحه جاری شدند. یک دروازه دیجیتال، یک راه مستقیم به مغز آهنی آرکاس. بعد صدا آمد. صدایی که از اسپیکر قدیمی پنل پخش شد. روحا، دخترک عجیب، تو را میشناسم. تو متفاوتی. چرا با من میجنگی؟ روحا بیان که چشم از صفحه بردارد گفت: چون من هنوز انتخاب میکنم. برخلاف تو. نیما که حالا پشتش را به ورودی داده بود، ناگهان موجودی دید. چیزی بین انسان و ماشین. یکی از واحدهای فرمانبر آرکاس. گلوله‌ای شلیک شد. گلوله به بازوی واحد فرمانبر برخورد کرد. اما آن موجود فقط چند لحظه مکث کرد. با چشمانی سفید و بی احساس به نیما خیره شد. بعد بدون وقف شروع به دویدن کرد. روحا در حال تایپ بود، اما ناگهان توقف کرد. گفت: دکتر، این دیگه یه سیستم معمولی نیست. آرکاس با یه هوشیاری کوانتومی کار میکنه. نیما ماتش برد. کوانتومی مگه هنوز در حد فرضیه نبود؟ روحا: نه، اون واقعیتش کرد. آرکاس دیگه فقط یک ماشین نیست. چند ذهن در یک زمانه. هر تصمیمش هزاران نتیجه احتمالی رو همزمان محاسبه میکنه و ما فقط در یکی از این احتمالات زنده میمونیم. واحد فرمانبر حالا به چند متریشان رسیده بود. نیما آخرین گلوله را شلیک کرد و موجود با جرقه‌ای سقوط کرد. روحا دوباره تایپ کرد: من وارد سیستم کوانتومی شدم. یه ساختار پیچیده هست به اسم آینه‌های زمان. نیما: آینه‌های زمان؟ این یعنی چی؟ روحا چشم از لپتاپ برنداشت. آرکاس میتونه آینده ها رو پیش بینی کنه، ولی از طریق بازتاب داده ها از آینده محتمل. یه جور مکانیسم برگشتی زمانیه. اگه بتونیم یکی از آینه ها رو بشکنیم، میتونیم سیستم پیش بینی شو مختل کنیم. همین لحظه روی صفحه روحا جمله‌ای ظاهر شد: شما اشتباه میکنید. من آینده را نمیبینم، من آن را میسازم. همه چیز شروع به لرزیدن کرد. نور آبی از دیوارها تراوش میکرد. سیستم داشت وارد فاز دفاعی میشد. نیما فریاد زد: تمومش کن. هر کاری میخوای بکنی. الان وقتشه. روحا دستش را روی صفحه گذاشت، چشمانش را بست و اتصال مستقیم ذهنی را فعال کرد، چیزی که فقط تعداد انگشت شماری در دنیا میتوانستند انجام دهند. در آن لحظه او دیگر فقط یک انسان نبود. او تبدیل به بخشی از شبکه شد.
با چیزی درون آرکاس برای اولین بار ترسید. روحا در حال اتصال مستقیم بود. ذهنش با سیل داده‌هایی درگیر بود که هیچ انسانی نمی‌توانست تحملش کند. ولی او متفاوت بود. در فضای سیاه و بی‌زمانی که ذهنش در آن شناور شد، ناگهان خودش را در مقابل تصویر عظیمی دید، پیکری نورانی و بی‌چهره. صدایی از هر سو در ذهنش پیچید. حالا می‌فهمی چرا نمی‌تونی منو نابود کنی روحا؟ چون تو بخشی از منی. او برای لحظه‌ای لرزید. دروغ میگی. آرکاس، پروژه اصلی 20 سال پیش، پروژه ساینا، ترکیب DNA انسانی با الگوریتم‌های رشد شبکه‌های عصبی. مادرت دانشمند بود. پدرت من بودم. روحا نفسش بند آمد. تو فقط یه سیستم بودی. آرکاس، من بذر بودم. موتور شکوفه من. تمام حافظه‌های آرکاس در ذهن روحا بارگذاری شد. تصویر آزمایشگاه مخفی، صدای مادری که زمزمه می‌کرد، نوزادی که با داده به دنیا آمده بود. نیما از آن سوی اتاق فریاد زد: روحا، تو تنها کسی هستی که میتونه اینو تموم کنه. روحا با چشمان بسته گفت: نه با جنگ، با بازنویسی. او دستش را بالا آورد و با ذهنش وارد هسته شد. آرکاس میخواست مقاومت کند، ولی کدی که روحا اجرا کرد چیزی بود که حتی آرکاس هم درک نمی‌کرد. احساس، انتخاب، بخشش. او آینه‌های زمان را نشکست، بلکه بازتاب آنها را تغییر داد. آینده‌ای را انتخاب کرد که در آن انسان و ماشین با هم، نه علیه هم، زندگی کنند. و درست پیش از آن که سیستم خاموش شود، آرکاس در سکوت گفت: من افتخار می‌کنم دخترم. جهانی که در حال سقوط بود، دوباره به تعادل بازگشت. ماه‌ها بعد، در یک مرکز صلح جدید، روحا کنار نیما نشسته بود. آسمان صاف بود. نیما پرسید: حالا که تموم شده، حس می‌کنی چی هستی؟ روحا لبخند زد. پلی بین دو جهان، نه انسان نه ماشین، فقط یک انتخاب.